به نام خداوندی که بخشنده است و بخشندگی را هم بر همگان و هم بر آنان که نگاه ویژه با آنها دارد گسترده است. ستایش ویژه پروردگاری است که پرورش دهنده جهانیان است و آنان را آن گونه که می‌خواهد می‌پروراند. پروردگاری که سرشت بخشنده و مهربان او هم به گونه‌ای گسترده بر همه چیز و بر همگان و هم به گونه‌ای ویژه بر برگزیدگان گسترده است. پروردگاری که دارنده و بزرگ روزی است که در آن پاداش‌ها و سزاها آشکار و گزارده می‌شود. ای پروردگاری که آنچنانی، تنها تو را می‌پرستیم و تنها از تو یاری می‌جوییم. ما را بلا استوار، روشن و درست رهنمون گردان، راه کسانی که بر آنها داده‌های نیک بخشیدی و نه راه کسانی که بر آنها خشم گرفتی و نه راه گمشدگان.